السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي غلت بفنائك عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار ولا جعله الله آخر الليل مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى أصحاب الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى عباس الحسين. چقدر بی خبر و بی هوا زدی نامت، چی کرده بود مگر با شما زدی نامت. چقدر بی خبر و بی هوا زدی نامت، چی کرده بود مگر با شما زدی نامت. همین که تیر رها شد علی به خود پیچید، صدای تیر در آمد چرا زدی نامت. نوشتن که حتی سپاه جا خوردن، صدا زدن چرا بچه را زدی نامت. پدر خمید به سر رفت و مادرش افتاد، سه شعبه را تو مگر چند جا زدی نامت. حسین دور خدای بین دشت می چرخی، چگونه خنده بر ماجرا زدی نامت. بگو که این سر کوچک چیکار می ارزد که پشت خیمه روی نیزه زدی نامت. رباب را چیکار با همان کمان از ام، میان کوفه و کرب و بلا زدی نامت. راوی میگه وقتی بچه خودش انداخت را زمین، همه بغلش کردن، زنها دست به دست، مگه آرام میشه تا دست رکیه دادن، همه صورتش میبوسیدن. صدای گریه که بلند شد، ابی عبدالله از میدان برگشت فرمود گفته بودم آرام گریه کنه. آقا جان این بچه همه را ریخته به هم، تا بغلش کرد آرام شد. سکینه خانم میگه وقتی تیر خورد من ایستاده بودم، دیدم بابای عزیزم مبارک کشید
روی بچه به سمت خیمه ها که آمد، دیدم رفت پشت خیمه ها، دویدم گفت رباب بیا ببین. همزمان برخورد کرد، همزمان برخورد کرد، تیر با هم خنجر و با کمان برخورد کرد. کربلا خود کوچه شد، کربلا خود کوچه شد، تیر هم مانند سیلی ناگهان برخورد کرد. روز سوی شام رفت، روز سوی شام رفت، تازیان برده های کودکان برخورد کرد. شیشه صبر رباب، شیشه صبر رباب خورد شد که بدندان خیزران برخورد کرد. لعنت الله علی قوم الظالمین.